چقدر ظاهر پرست هستیم. نمی ظاهر پرستی، ما بود عقل پرستیم. آخه هم خداوند در دل من است، نماز من در دل من است، روزه من هرچی است من اعتراف میکنم، ولی ظاهر پرستی نمیکنم. من دوست نمیدارم. بعضی کسا میگن نه، عقل ما حاکم است، ما باید قرآن پایین باشه، عقل ما بالا باشه. اینی را عقلگراها میگن. در مارشروت یا در اتوبوس میدرایم که من سرگوش میگردم. من نسل شوروی هستم، دختر رئیس یک کمونیست هستم، خودم کم سمول بودم و من احساس میکنم وقتی که من درایم کسی از جوش نمیخیزد. هرچند میدونن که این زن کم پیر شده است، آخه کسی از جوش نمیخیزد. ولی یک دختره که شاید برای من نبیره باشد اما سطر دارد، همه جوش بستگی، چند تا جوان از جوش بالا میشد و او را مراعات شتن میکند. این همی چیزا با زیق میشم که هر چیزی با ارزش حجاب داره. نمی قلمم این پوشکش حجابش واسه امیره که وسو کنی 5 دقیقه بعد خشک میشه. از این خاطر زنای بی حجاب زود خشک میشن. هر قدر کارایش میکنه به خاطر چیزی آرایش میکنه. اما زنای با حجاب در 70 سالگی هم همون شفافیت و زیبایی خود دارن. ما خانمای بسیار با شخصیت داریم که نامایشان در قرآن است، ذکرشان در قرآن است. از ما مردا که در رتبهشان بلند است. مثلا رتبه استاد دایی بلند است یا رتبه بیبی خدیجه. بیبی خدیجه رسول الله سم پیشش جبریل امین آمد گفت فی رسول الله سمیال یک خانم میایه در دستش یک ظرفی از غذا هست، برش بگو که الله بر تو سلام فرستاده. بیبی خدیجه کسی است که الله برش سلام فرستاده. پس 1000 تا استاد دایی به خاک پای بیبی خدیجه نمیرسه. الله برش مقام منزلت داده. این خانم با شخصیت پرسان کردن، گفتن که تو در داخل پوانتون رئیسی پوانتون آمدی، به هزارها دختر زیر دستازی درس در پوانتون میخواندن. گفت این حجاب چی حکمت داره که چشمایت پد کردی؟ گفت هر چیزی با ارزش حجاب داره. نمی قلمم این پوشکش حجابش واسه امیره که وسو کنی 5 دقیقه بعد خشک میشه. از این خاطر زنای بی حجاب زود خشک میشن. هر قدر کارایش میکنه به خاطر چیزی آرایش میکنه. اما زنای با حجاب در 70 سالگی هم همون شفافیت و زیبایی خود دارن. گفت هر چیزی با ارزش با حجاب است. انار دانه هاش بسیار با حجاب است، با ارزش است، حجاب داره. بادام داخلش بسیار چیز با ارزش است، چی داره؟ حجاب داره. هست نیست؟ بعض زنهای با حجاب هم چون با شخصیت هستن با حجاب دارم. من رئیس پوانتون هم هستم، دکترا هم دارم، لکن حجاب خودم دارم. برای من خواسته و 4 تا رقاصه نیست که اون علم داره نه کمال داره، وسیله ساتیری بر مرداست. ما و شما گفتیم چی منهج مسلمان ها هست که از عقل ما که قرآن بالا هست. چیزی که عقل ما فهمید قبول دارم. اگر عقل ما غیبیات نفهمید، قرآن گفت، احادیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت، ما چی هستیم؟ آمنا و سلمنا، با کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم تسلیم هستیم. بعضی کسا میگن نه، عقل ما حاکم است، ما باید قرآن پایین باشه، عقل ما بالا باشه. اینی را عقلگراها میگن که متاسفانه مسلمان ها چه وقت منحرف شدن، چه وقت جبریه و قدریه و معتزله و این مردم ها پیدا شدن و در بین مسلمان ها فرقه شدن، به خاطر از اینکه اینها متاثر شدن به فلسفه و منطق ارسطو و افلاطون و سقراط و دیگر غربی ها که عقلگرا بودن. وقتی که اینا عقلگرایی کردن، ایوازی که قرآن ببینن که قرآن میگه که این عقلگراها که هستن چی هستن؟ سعی که الله برشان میگه اولئک الذین کفروا بربهم یکی، یا چی صفت دارن؟ با الله کافر شدن. پس تو چطور من مسلمان میگی من با قرآن ایمان دارم، باز میری تحت تاثیر از اینا میشی؟
این یک. دوم جزاشون چی است؟ و اولئک الاغلال فی اعناقهم، زنجیرهای آتشی در گلوهایشان بسته کردگی است. همونطور کشانده میشه، دستش بسته، پایش بسته و به طرف. کجا بود عقلت؟ سوم میگه اولئک اصحاب النار، یا اهل کجا هستن؟ دوزخ هستن. چهارم چی میگن؟ هم فیها خالدون، در دوزخ هم آل همیشه می باشن. آل یک کسی که واقعا عقل داشته باشه میخوای که 4 صفت پیدا بکنه؟ نمیکنه. پس اینجا هست که مشکل از اینا هست. خب عقل پرستا الله متعال میگه که دیگه چی عادت دارن؟ میگه یا امی استدلال میکنه که وقتی که ما خاک شدیم و استخوان شدیم باز ما را کی برگشت میده؟ چطور چه قسم پس میم؟ سوره مؤمنون آیت 35 الی 37. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. خب اینجا سر پیغمبر که بر از این مردم آمده، بر از این مردمای عقل پرستی که همیشه معیار رسیدن به حق عقل خود قرار میدادن، یا چی میگفتن؟ میگفتن ایعدکم، آیا شما را وعده میکنه ای پیغمبر انکم یقینا شما اذا متم، وقتی که فوت کردین، و کنتم ترابا، و بودین خاک یا شدین خاک، در حالی که شدین خاک یعنی فوت کردین و در حالی که به خاک مبدل شدین، و عظاما و به استخوان ها مبدل شدین، یعنی گوشت بدنتان کلش از بین رفت، به اسکلت ها مبدل شدین، انکم مخرجون، باز شما دوباره خارج کرده میشوین. هیئات یعنی بعد، بسیار دور است، بسیار دور است، دیر عقل ما قبول نمیکنه لما توعدون، با آن چیزی که شما وعده میتین بسیار دور است. این عقل ما قبول نمیکنه که یک نفر خاک شوه و باز از خاک استخوان شوه، باز خاک استخوان ازش شوه، گوشش بره، استخوانایش بانه، استخوانایش هم خاک شوه، بازی دوباره بخیت انسان شوه. نه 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 نه، این عقل من میگه قبول نمیکنه. خیلی چطور این عقلت قبول میکنه که از یک قطره آب مثلا یک انسان پیدا شده؟ این طفلک در بطن مادر خود وقتی که پیدا میشه این عقلت قبول میکنه؟ او ذاتی که از هیچ، از یک قطره، از یک کروموزوم، که کروموزوم های جنسی میگن به نام XX و XY، 2 تا کروموزوم، یکی از مذکر مؤنث با هم یک جای میشن، بالاخره ای به یک انسان و به یک طفل و بالاخره جوان میشه و کلان میشه. الله این آغاز پیدا کرد. آیا پس دوباره اونمو حجراتی که از این انسان از دوباره ای زنده کرده پیش الله متعال مشکل است؟ یا دلایلشان همی بود که میگفتن هیهات، نه بسیار گپ دور است، هیهات هیهات بسیار گپ دور است که قسمی شود. لما توعدون، با آن چیزی که شما وعده میتین، وعده داده میشین. این هیه باز خو خی چیز، خی تو چی میگی؟ عقل گرا صاحب میگفت این هیه الا حیاتنا الدنیا، نیست مگر زندگی ما همی زندگی چی؟ دنیا. نموت و نحیا، میموریم و زنده میشیم. یعنی مثل حیوانات ور خدا مقایسه میکنه، زنده میشه و میموریم دیگه، هیچ گپ نیست، نه آخرت است، نه سوال است، نه جواب است، نه هیچ. و ما نحن بمبعوثین، ما دوباره بحث بعد الموت سر ما نمیاد، دوباره باز زنده نمیشیم. باز سر پیغمبر چی میگفتن؟ میگفتن این هو الا رجل افترى علی الله کذبا، میگفت این پیغمبر که هست این سر الله دروغ میگن که شما باز قیامت هست، با سوال میشین، پرسان میشین. استدلالای از اینا بود. و ما نحن له بمؤمنین، ما به پیغمبر ایمان نمیاریم. قال، گفتی پیغمبر ربی ای پروردگار من، انصرنی، مرا کمک بکو به ما با آنچه که کذبونی، اینجا یا حذف شده، اصلا کذبونی تکذیب کردند مرا. این کسرگه که نون به معنای چی است؟ به معنای ازی است که اینجا یک یا چی شده؟ حذف شده. کذبونی، اینا مرا تکذیب کردن، یا الله تو نصرت بکن. قال الله متعال برش گفت اما قلیل لیصبحن نادمین، بسیار نزدیک اینا باز چی میشن؟ زود پشیمان میشن. چرا؟ زود انسان پشیمان میشه به خاطر ازی که مرگ ناگهان میه. مرگ چی وقت میه؟
ناگهان میه. الموت یأتی بغتة، ناگهان مرگ میه. باز رسول الله صلی الله علیه و که من مات فقط قامت قیامته. این مجرد که مردی قیامت تو چی شد؟ شروع شد دیگه. بعد از دیگه از تو ملائکه میاد جانو تو، منکر و نکیر میاد و سوالت میکنه که رب تو کی است، دین تو چی است، کل از قیامت از دیگه شروع هست. از این خاطر مرگ قیامت چی میگن؟ کوچک میگن. الله متعال میگن ای چی پیغمبر تو جگر خودی نکو، زود یا چی میشن پیش از اینکه قیامت بزرگ بیاید یا عذاب الله در دنیا سرشان نازل میشه. وقتی که عذاب الله نازل شد سر از این مردم ها، بازی که توبه موبه کار نمیده، یا ملک الموت میبینن خفکش میکنه و روحش قبض میکنه. در این وقت هم هر قدر چیغ بزنه که ایمان آوردم توبه کردم قبول نمیشه و زود باز پشیمان میشه که اوه والا من چقدر خود هوشیار میگرفتم، من چقدر بیعقل بودم. بسیاری کسا که در دنیا خود بسیار هوشیار میگیره، نه در آخرت باز بسیار کسایی که خود زیاد هوشیار میگیره، بسیار در روز آخرت در جمله بیعقلا حشر میشه. بسیار